لعنت به همه قانونهای دنیا که تو هیچ کدومش شکستن دل آدم‌ها پیگرد قانونی نداره. نرو لج نکن منو پس نزن خواهشن با دلم بد نشو. نرو کج نکن راه تو باشه تو خوبی ازم رد نشو. اصلا قبوله اونی که بوده باعث و بانی همه عشق تو چشمات منم. قدمایشونه به شونه زیر بارونا تو میخرم. نرو تو رو قسم به جون دوتامون به این دوتا چشمای ترم. نرو بعد تو جواب این دل بیچاره یه لهو بگو چی پس بدم. فقط بهم بگو تو نباشی بگی دیگه به جای تو نفس بگم.